سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخوایم در رابطه با فواید مصرف شیر سویا و اینکه چه خاصیت مفیدی برای کاهش بزرگی پروستات داره مطالبی رو براتون تهیه کرده ایم. مسلماً فواید مصرف شیر سویا از دید محققان حائز اهمیت و در طول سالها مورد تحقیق و بحث قرار گرفته و از اونجایی که این لوبیا در بسیاری از حلقه‌های زنجیره غذایی یافت میشه، سویا بهترین محافظ در برابر سرطان پروستاته، چرا که سویا حاوی موادی به نام ایزوفلاوینه. این یافته ها از مطالعه 40 کشور به دست آمده. همینطور آسیایی ها غذاهای حاوی سویا بیشتر از آمریکایی ها مصرف می کنند و سرطان پروستات به مراتب در این کشورها کمتر شایع است. به گفته محققان مصرف روزانه 25 گرم سویا میتونه در کاهش کلسترول هم موثر باشه. اصولا در بهترین رژیم های غذایی سویا چون که برای حفظ سلامت بدن هم بسیار موثره. اما برای درک دقیق‌تر خواص سویا باید این موضوع رو بفهمیم که بین سویای کامل و سویای فراوردی شده چه تفاوت‌هایی وجود داره. برای درک پیامدهای سلامتی سویا باید تفاوت بین غذاهای سویای کامل و غذاهای فراوردی شده سویا رو تشخیص بدیم. غذاهای کامل سویا شامل سویای بالغه که شامل آجیل سویا، توفو، شیر سویا و دانه‌های سویای بالغ تخمیر شده، کیک سویا، میسو و همینطور سس سویا می باشه. از طرف دیگر سویای فراوردی شده در غذاهای مانند پروتئین‌هایی یافت میشه که جایگزین گوشت شدن، مانند هات داگ، همبرگر و سوسیس هایی که از سویا درست میشن و همینطور سایر محصولات گوشتی. و این در حالی است که پروتئین سویا برای غنیسازی، تولید انرژی، نوشیدنی‌های ورزشی، شیر خشک مخصوص نوزادان، غلات و محصولات غیر لبنیات به صورت بستنی سویا، پنیر سویا و حتی دونات سویا هم در دسترس می باشه، بسیاری از مواد مغذی و ترکیبات مفید رو هنگام فراوری غذاها از بین میبرند و سویا نیز از این قاعده مستثنا نیست. در واقع سویا منبع خوبی از پروتئین کامل گیاهیه، به این معنی که حاوی تمام 9 اسید آمینه ضروریه که بدن انسان قادر به ساختن اونها نیست و باید از رژیم غذایی دریافت کنه. غذاهای کامل سویا همچنین حاوی فیبر، آهن، فولاد، مس، پتاسیم، منیزیم و همچنین ایزوفلاوینه. ایزوفلن های سویا که گروهی از استروژن های گیاهی هستند، به ویژه جنیستینگ و دایتزین در بافت پروستات جمع‌آوری میشن و به عنوان استروژن ضعیف عمل میکنند و اثر محافظتی در برابر توسعه سرطان پروستات رو هم دارند. مطالعه ثابت کرده که بروز سرطان پروستات در کشورهای غربی بالاترین و در کشورهای آسیایی کمترین میزان رو داره و شواهدی وجود داره که نشان میده مصرف سویا ممکنه در این میزانها نقش مهمی داشته باشه. ایزوفن که یک مواد مهم در سویا می باشه به کندی افزایش PSA و یا سطح آنتیژن پروستات کمک میکنه. همینطور چندین کارآزمایی بالینی بر روی مردان مبتلا به مراحل مختلف سرطان پروستات انجام شد. در این آزمایش که میزان مصرف ایزوفلاوین در بین این مردان بین 30 تا 200 میلی گرم در روز به مدت 6 تا 12 هفته متغیر بود، این دریافت‌ها نشان دادند که مصرف مقادیر متوسط از غذاهای کامل سویا برای کسانی که قصد پیشگیری و مدیریت سرطان پروستات رو داشتند تأثیر بالقوه‌ای داشته. همچنین مطالعات تجربی اخیر نشان داد که ایزوفلن ها مانند جنیستین و دایتزین موجود در برخی محصولات سویا خطر ابتلا به سرطان رو کاهش میده. هدف از این مطالعه بررسی رابطه بین شیر سویا، نوشیدنی‌های حاوی ایزوفلاوین و بروز سرطان پروستات بود. این مطالعه بر روی 225 مرد که مبتلا به سرطان پروستات بودند که به دفعات شیر سویا را مصرف می‌کردند انجام شد. در پایان نتایج جالبی به دست آمد. این نتایج
نشان داد که مصرف مکرر شیر سویا بیش از یک بار در روز با کاهش 70% خطر پروستات همراه بود. در پایان مطالعه محققان بررسی کردند که مردان با مصرف بالای شیر سویا در معرض خطر کمتری برای مبتلا به سرطان پروستات بودند و آنها این ارتباط رو به مصرف محصولات دانه سودا و تأثیر مواد ایزوفلون ها سرطان پروستات نسبت دادند. همونطور که گفته شد، شیر سویا از دانه‌های کامل سویا تولید میشه و حاوی انواع مختلفی از اجزای فعال بیولوژیکی است. ایزوفلون ها دسته ای از فیتواستروژن های مشتق شده از سویا با اثرات مفید هستند که در میون اونها ژنستئین در کاهش خطر سرطان پروستات تاثیر فوق‌العاده‌ای داره. همینطور مطالعه حاضر اثرات عصاره شیر سویا رو بر پیشرفت سرطان پروستات از طریق گیرنده استروژن در سلول‌های سرطانی پروستات انسانی ارزیابی کرد. در این تحقیقات برای بررسی و ارزیابی در 100 گرم از عصاره شیر سویا که حاوی مواد گلیسیتین و ژنستین و تکثیر سلول‌های دیمتیل فولفوکسید کش داده شدند، استرادیول و کلاگلیکون پس از زنده ماندن سلول با استفاده با روش خاصی مورد بررسی قرار گرفت و دیده شد عمر ژن سلول به طور قابل توجهی کاهش یافت. تجزیه و تحلیل واکنش و تنظیم کننده های چرخشی سلولی کیناز وابسته به سیکلین انجام شد و تقریبا سطح آنتیژن اختصاصی سرطان پروستات PSA کاهش پیدا کرد و در مجموع سطح آنتیژن هورمون پروستات به طور قابل توجهی توسط عصاره شیره سویا کاهش پیدا کرد. اما چطور میتونیم که سویا رو در رژیم غذایی خودمون قرار بدیم؟ راههای زیادی برای گنجاندن غذاهای کامل سویا در رژیم غذایی وجود داره. یک تغییر میتونه استفاده از شیر سویا باشه. از اونجایی که شیر سویا یک پروتئین کامله و پروتئینی مشابه شیر لبنیات داره، اساساً جایگزین مناسبی خواهد بود. سعی کنید حتما از شیر سویای شیرین نشده و بدون طعم انتخاب کنید تا قند اضافه شده غیر ضروری در رژیم غذاییتون کاهش پیدا کنه. میتونید از شیر سویا به تمام روش‌هایی که از شیر لبنیات استفاده میکنید مورد مصرف قرار بدید، مانند استفاده اون با غلات یا اسموتی یا مخلوط کردن در قهوه یا چایی. همینطور شیر سویا رو میشه در بخش لبنیات یخچال در فروشگاه‌های مواد غذایی پیدا کرد. یکی دیگر از غذاهای سویا که به راحتی در هر رژیم غذایی وارد میشه، استفاده دانه‌های سویا به صورت تازه میباشد. سعی کنید در این زمینه حتما دانه‌های ارگانیک سویا رو تهیه کنید. همینطور از دانه‌های سویا میتونید به صورت خام با استفاده از سالاد، سوپ یا غلات دیگر استفاده کنید. همینطور استفاده از توفو به جای گوشت و تخم مرغ در وعده‌های غذایی جایگزین مناسبی است. توفو رو همچنین میتوان در ساندویچ ها، سوپ، سالاد، اسموتی ها، دسرها و یا حتی به سبک تخم مرغ همزده یا سالاد تخم مرغ هم استفاده کرد. مقادیر متوسط سویا مانند یک فنجان شیر سویا در روز میتونه مفید باشه. البته یک تغییر رژیم غذایی معمولاً به تنهایی مؤثر نیست. برای کنترل سرطان پروستات به طور کلی باید مصرف میوه‌ها، سبزیجات، پروتئین‌های گیاهی و غلات کامل رو در رژیم غذایی خودتون قرار بدید. همچنین ورزش منظم، خواب کافی و مدیریت استرس همه برای کمک به حداقل رساندن خطر سرطان پروستات کمک شایانی میکنه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در رابطه با استفاده از شیر سویا برامون بنویسید. همچنین فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.